سلام به همگی. شما توی این آموزش یاد میگیرید که چطوری یه طرح ژورنالی رو خیلی اصولی و نزدیک به طرح اصلی اجرا کنید. مدلی که میخوایم اجرا بکنیم این طرحه و قراره روی این لباس اجراش کنیم. مشتری از من خواسته دقیقا مطابق همین طرح رو براش روی لباسی که برام ارسال کرده اجرا کنم. در ابتدا ما میریم سراغ تحلیل عکسمون. همونطور که پیداست چند شاخه گل رزه که در کنار هم چیده شده. متریالی که استفاده کرده فقط و فقط ملیل شکسته هست توی دو رنگ سفید و مشکی. شاخه و برگ داریم و گل. اول از همه باید تعیین کنیم که طرح ما توی چه قسمتی قرار بگیره. از سرشونه 5 سانت پایین‌تر و حدوداً دقیقاً بین این فضای یقه تا دکمه. وقتی نصفش کنیم انتهای دسته گلمون اینجا قرار میگیره. بنابراین من طول حدودی طرحم رو به دست آوردم و توی این فضا که حدوداً 19-20 سانت هست باید طرحم رو بکشم. خب همونطور که توی طرح میبینید تقریباً توی 1/3 بالایی طرح هم گلها قرار میگیرن. اگه این طول طرح من باشه تقریباً این قسمتش رو باید گلها رو در نظر بگیرم. حالا میام طبق اندازه هایی که گرفتم و تخمین هایی که زدم روی کاغذ خطوطم رو پیاده میکنم. یه خط بالا یه خط پایین موازی هم میکشم. طولش هم که به اندازه همون 20 سانت طرحم بود. طبق ابعادی که روی لباس هم اندازه گیری کرده بودم خط بالا و پایین رو اینجوری علامت گذاری میکنم. قسمت راست قسمت حلقه آستینم و قسمت چپ طرحم قسمت یقه من هست. حالا میام اون خط فرضی رو میکشم و قسمت بالا گلها رو قرار میدم، قسمت پایینم شاخه هامو. قسمت پایین همونطور که توی تصویرم مشخصه چند تا خط ملیله دوزی شده. توی این قسمت باید ساقه ها رو طراحی کنم. شما وقتی میخواید از روی یه طرح ژورنالی کار کنید عکسش مدام باید جلوتون باشه، مخصوصا توی بخش طراحی الگوش. من توی این فضا باید یه سری ساقه های عمودی به این صورت طراحی بکنم. مرحله بعدی و در ادامه طراحی میام یه قسمت های بالا رو محدوده گل هامو مشخص میکنم. اینجا باید 5 تا گل رز من کار بکنم. حدودی محدودشون رو مشخص میکنم. حالا میبینم توی طرحم یه سری ساقه ها هستن که به صورت انحنا و منحنی در واقع کشیده شدن. ساقه های اصلی و تعیین کننده طرح رو پیدا میکنم و به این ترتیب روی طرحم پیادهش میکنم. مرحله بعدی برگ ها رو اجرا میکنم و سعی میکنم طبق تصویر پیش برم. حالا دوباره طراحی گلها رو دقیق تر پیاده میکنم. توی این مرحله من میام اون خطوط داخلی گلها رو هم طراحی میکنم. بعضی نقاط هست که تعیین کننده شباهت طرح شما با طرح اصلیه، مثل همین خطوط داخل گلها. این قسمت ها دقت بیشتری بکنید و سعی کنید که با دقت و ظرافت کار رو انجام بدید تا شبیه ترین طرح رو به طرح اصلی بتونید در بیارید. حالا دور طرحم رو دوربری میکنم، طرح رو روی مانتو قرار میدم، جاش رو سعی میکنم دقیق مشخص کنم و با بعد از مشخص کردن جای دقیق طرحم و با در نظر گرفتن عکس طرح اصلیم شروع میکنم به انتقال طرح. برای انتقال طرحم من میتونم یه دونه کربن زیر طرحم بذارم، بعد از اون با خودکار روی طرحم بکشم. برای اینکه کاغذتون پاره نشه حتما روی سطح کاغذتون یک لایه چسب پهن بزنید تا کاغذ مقاومت کافی رو داشته باشه و بعد میتونید با خودکار روی خطوط طرحتون بکشید. به خاطر کربنی که زیر کاره طرحتون عیناً پیاده میشه روی مانتوتون. یه روش دیگه کار که شما میتونید ازش استفاده کنید اینه که با توجه به الگویی که طراحی کردید، با توجه به عکس ژورنال،
دست آزاد طرح رو روی کارتون پیاده کنید. این در صورتی ممکنه که دست قوی داشته باشید و بتونید فی‌البداهه و دست آزاد طراحی کنید. من اینجا از این روش استفاده میکنم و میام طرحم رو در ابتدا به صورت کلی با خطچین و مشخص کردن محدوده ها اول پیاده میکنم و بعد از اون شروع میکنم به پیاده کردن جزئیات طرحم. شما با هر روشی که راحت بودید میتونید طرحتون رو انتقال بدید. اگر مشتری شما روی شباهت طرح با ژورنال خیلی حساسیت داشته باشه، من توصیه میکنم که طبق روشی که گفتم با کاربن و طرح اصلی بیایید طرح رو انتقال بدید، چون اونجا میتونید خیلی دیگه بهتر و دقیق‌تر طرح رو انتقال بدید. ولی اینجا من ترجیح دادم که دست آزاد اجرا کنم. در نهایت طرح من به این صورت روی کار منتقل شد. حالا بریم سراغ دوخت کار. من قسمت پایین 2 ردیف ملیل شکسته رو به صورت ممتد دوزی براتون انجام دادم که این رو توی آموزش‌های قبلی ما داشتیم. برای شاخه ها من از روش کوک دوزی استفاده کردم. کوک دوزی یعنی اینکه شما میاد یه متریالی رو یا یک تعداد متریال رو به صورت کوک روی کار میدوزید. یعنی اینجوری که من هر بار یه دونه ملیل شکسته میندازم توی سوزنم و با فاصله خیلی کم سوزن میره داخل کار و میاد بیرون و به صورت کوک متریال من پشت سر هم دوخته میشه. این بهترین دوخت برای انجام دادن ساقه ها بود. کوک دوزی یکی از تکنیک های دوختی بسیار کاربردی توی جواهر دوزی هست که تو خیلی جاها میتونید ازشون استفاده کنید. تمام شاخه ها دوخته میشه. برگ ها هم به صورت جناقی و چپ و راستی با چند تا ملیل شکسته اجرا شده. حالا میریم سراغ دوخت گل‌های کارمون که بخش مهم کارمون رو تشکیل میده. برای دوخت گل‌ها ما در ابتدا با ملیل شکسته مشکی میایم خطوط داخلی گلمون رو کاملا میدوزیم. روش دوختش هم همون روش ممتد دوزی هست، یعنی ما یک تعداد ملیل شکسته وارد کار میکنیم که اینجا من 4 تا انداختم. سوزن رو به این ترتیب یکم عقب‌تر خارج میکنیم، از 2 تا ملیله آخری سوزن رو عبور میدیم و در ادامه دوباره یک تعداد ملیل شکسته وارد کار میکنیم. قسمت پایین گل هامون که 2 خط ملیله دوخته شده بود هم دقیقاً با همین روش ممتد دوزی اجرا شده بود. شما هر جا خواستید یه تعداد متریال پشت سر هم بدوزید باید از این تکنیک استفاده کنید. بعد از اینکه خطوط داخلی رو به طور کامل دوختیم، حالا میایم قسمت های سفید کار رو میدوزیم و داخل گلبرگ ها رو پر میکنیم. دقت کنید جهت دوخت این ملیل شکسته های سفید مطابق جهت اون خطوط مشکی هست. این موضوع رو خیلی دقت کنید چون دقیقاً تو عکس ژورنالی هم به همین روش دوخته شده. در نهایت تمام قسمت های گل ها رو هم به این ترتیب دوختشون رو انجام دادیم و کارمون به اتمام رسید. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیو رو لایک کنید، چنلمون رو هم سابسکرایب کنید و زنگولش رو فعال کنید تا زودتر از آموزش های جدید مطلع بشید. راستی تو کامنت ها حتما بهم بگید که دوست دارید چه آموزش جدیدی براتون ضبط کنم. بعد از اتمام تمام دوختامون حتما یه پارچه نازک رو کار میندازیم و با بخار اتو حسابی کارمون رو اتو میکنیم تا هم خیلی خوش ایست و صاف بشه و هم خطوط اضافیمون پاک بشه. دوستان پشت کارم به این ترتیب هست، دوخت ها منظم و خیلی تمیز. امیدوارم این آموزش هم براتون مفید بوده باشه. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.